فظفر به ذات دین تربت یدا. اگر میخوای موفق بشید همیشه دست پر باشه، در حال رشد و توسعه و به رضای خدا برسید، با صاحب دین ازدواج کن. انگیزه اولت دینداری طرف باشد، خوبی طرف باشد، طهارت و پاکدامنی طرف باشد، صداقت و امانت و راستگویی طرف باشد. کاری نکنن پدرها که روز قیامت فرزندانشون در دشت محشر یقه‌شون رو بگیرن، بگن بابا چرا مادر خوبی برای من انتخاب نکردید؟ من از تو گله‌مندم به درگاه خدا. ای خدا از پدرم بپرس روزی که میخواست بره خواستگاری مادرم به عنوان مادر برای من و همسر برای خودش انتخاب بکنه، چرا تو رو در نظر نگرفت؟ رضای تو رو و تدین مادرم رو در نظر نگرفت. من امروز از پدرم گله دارم. مادری برای من انتخاب کرده که فاقد برنامه های توست. برنامه های تو زندگی اون نیست، دنبال رضای تو نیست، مشتاق به برنامه های تو نیست. یکی از برکات ازدواج رضای خداست. باید در ازدواج رضای خدا رو در نظر بگیریم. دومین برکتش عفت و پاکدامنی است. اگر توجه بکنید در پاکی چقدر رشد است، همونطوری که در ناپاکی چقدر زیان و ضرر و عقبگرد است و نقصان است. نباید تن به ناپاکی بدهیم. پس دومین سرمایه ازدواج باید جوانای ما را به عفت برساند. این نکته ظریفی است. خیلی از پدر مادرها بچه هاشون رو اجبار میکنن که حتما با دختر خاله، با دختر عمه، با دختر دایی از طایفه بیرون نره. اشکال نداره اگر طایفه مؤمن هست، دختر مؤمن هست، پسر تو هم علاقه به دختر خاله مؤمنش دارد، به عنوان همسر اشکال ندارد. اما اگر صرفاً به خاطر شما داره ازدواج میکنه، وگرنه شیر تو برش حرام میکنید، فلان و دیگه با من حرف نزن، من با تو کاری ندارم. شاید دختر مؤمن خوبی غیر از قوم خویش انتخاب کرده که اونم مؤمنه. اینجا بچه تو اجبار نکن که با قوم خویش ازدواج بکنه، چون به عفت نمیرسه، چون دلش اون دختر رو نمیخواد. دلش مؤمن میخواد اما دختری دورتر غیر از قوم خویش. اگر مادری احساس کرد که تو این 2 ماه باید وزنش چند گرم یا تو 3 ماه باید نیم کیلو رشد وزن داشته باشه با سنش، یا چند سانت رشد قد داشته باشه، اگر این رشد نبود ماتم میگیره. بچم رشد نکرده حتما مریضه. آیا برای رشد معنویشم، قد معنویش و وزن معنویشم همراه با وزن و قد جسمش اندازه میگیرید؟ این بچه همونطور که قدش وزنش داره رشد میکنه، وزن معنویش بچه احساس داره. اینجاست که بچه سالم و صالح، اگر سالم باشه صالح نباشه اون دیگه خیلی وحشتناک‌تره. شاید بچه سالم باشه مشروب خوار باشه، سالم باشه دزد باشه، سالم باشه بی تقوا باشه، سالم باشه ظالم باشه، سالم باشه موذی باشه. این یه فاجعه است. وزن معنویشو، ایمانیشو، اخلاقیشو بی دلیل نیست که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه تا بچه صدای گریه بچه هنگام تولد شنیدید، اذان محمدی توسط یک انسان صالح در گوش راستش، الله اکبر الله اکبر الله. بچه تازه تولد 4 بار کلمه توحید، الله اکبر، کلمه تعظیم خدا، الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر.
اشهد ان لا اله الا الله، هم تعظیم خدا، هم توحید خدا، همه اینها باید تکرار بشه. شهادتین به اسلام و اقامه نماز در گوش چپش، این اذان و اقامه وجودش رو متحول میکنه. مجال برای شیطان نمیده که، چون شیطان کمین گرفته تا به دنیا آمد اگر این اذان گفته نشه، واکسن نشه بچه، واکسن معنوی نشه، قطره فلج اطفال در خونه ها میارن یا در منگاه میریزن تو حلقوم بچه. اگر مادر ساعت تعیین میکنن، روز، تاریخ، اگه ظرف یک هفته نیامدی دیگه جمع شد، دیگه رفت، باید بری فلانجا، بچه رو در بس میگیره میبره فلانجا که قطره فلج اطفال بشه. قطره فلج اطفال خورده تو درمونگاه، اون قطره ای که دیگه جلوگیری از فلجی دیگه میکنه، از اعتیاد و بیبندوباری. این مسائل رو دست کم نگیرید، رو صلاح بچه تأثیر داره. صالح و مصلح، این که انسان صالحی برای خودش و مصلح و مفید برای جامعه.